سلام تماشابینان عزیزی من بسیار وقت شد که من بازم ویدیو نکردم لیکن حاضر من در فرودگاه هستم و وقت زیاد دارم تا این دفعه پروازم برای من فکر کردم که یک ویدیو ثبت کنم میخوام نقل کنم درباره چیزایی که در وقتهای اخیر خداوند در زندگی ما کرده تقریبا 2-3 ماه اخیر خدای ما خیلی بزرگ عجایب که چه خدا ما رو راهنمایی میکنه در دل ما خودش دعا میاندازد خب از اولش نقل کنم امی چند ماه پیش شد که چی از خواب بیدار شدم امی خیلی ما هر وقت کتاب مقدس میخونیم دعا میکنیم لیکن از خواب بیدار شدم سحری بر وقت که یک آیت آمد از کتاب مقدس اما میخوام امی آیت رو کنیم این در کتاب اشعیا است و در اینجا ما میبینیم که در اشعیا 55 نوشته شده است ای همه تشنگان سوی آبها بیایید و ای شما که نقره ندارید بیایید خرید و خورید اومده به نقره و به نرخ مای و شیر خرید چرا نقره رو برای آنچه نان نیست صرف میکنید و مهنت خود رو برای آنچه سیر نمیکند مرا با دقت شنوید و چیزهای خوب را خورید تا که جان شما از فراوانی لذت برد گوش خود را خم کرده نزد من بیایید شنوید تا که جان شما زنده شود من با شما عهد ابدی میبندم به خاطر مهر و وفای من و داوود اینک من او را شاهد برای ملت ها پیشوا و حاکم ملت ها گرداندم و دیدت او را با حرف کلام یعنی که خداوند رو در نظر داشته است این خلقی رو که تو نمیشناختی دعوت خواهی نمود و خلقی که تو رو نمیشناختند سوی تو خواهند دوید به خاطر پروردگار خدای تو و قدوس اسرائیل زیرا که او تو را شکوه بخشیده است پروردگار را جویید وقتی که او یافت می شود و او دعا کنید وقتی که او نزدیک است بگذار بدخواه روح خود را و شخص بدکردار فکرهای خود را ترک کرده سوی پروردگار برگردد و او به وی رحم خواهد کرد و سوی خدای ما برگردد زیرا که او بسیار می بخشد پروردگار خداوند ما میگوید فکرهای من فکرهای شما نیستند و راههای شما راههای من نیستند زیرا چنان که آسمان از زمین بلند است آنچنان راههای من از راههای شما و فکرهای من از فکرهای شما بلند هستند همین آیه سحری و فکر من اومد فکرهای من فکرهای تو نیستند راههای من راههای تو نیستند و همین خیلی در دلم حس کردم دعا کردم خداوندم راههای من نشود فکرهای من نشود فکرهای تو راههای تو شود و بعد از چند روز وقت گذشت باز یک آیت دیگر اومد به فکرم همین از خواب بیدار میشم که همین آیت در پیش نظرم اومد نوشته شده است یکم یوحنا باب 2 به این دنیا و به هر آنچه در آن است دل نبندید کسی که به این دنیا دل میبندد محبت خدا در وی نیست چون که هر چیزی که در این دنیا هست یعنی هوس‌های نفسانی چشم گرسنگی و با مال و ملک کلانگیری کردن همه این نه از جانب پدر آسمانی بلکه از این دنیا می باشد این دنیا با هوس‌هایش گذران است اما آنهایی که خواست خدا را اجرا میکنند تا ابد زنده میمانند همین آیت سحری بیدار شدم به این دنیا و به هر آنچه که در آن است دل نبندید و همین چیز رو دعا کردم خداوند دعا میکنم که به این دنیا دل نبندم اون چیزی که در این دنیا هست دل نبندم و میدونید با همین دعاها چند وقت گذشت یک روز سحری روز یک شنبه بود بیدار شدم دعا میکردم همین وقتی که پرستش میکردم خداوند را سرودها میخوندم از حضور خدا لذت میبردم که همین یک دست چپم لرزیده ایستاد و همین خیلی دلم خداوند گفت که امروز پیشت یک آدم میبیارم برای وی دعا میکنی من همون آدم رو شفا میتیم گفت خداوند لیکن تو خودت همون آدم رو نخواه من همون آدم رو خودم میبیارم گفت خداوند
خب محل یک شنبه بود و به مجلس کلیسا رفتیم، جمع شدیم در اونجا دومی بود. خیلی امروی ایماندارو صحبت میکردیم که خیلی یکیش میگه اینجام درد میکند اونجام درد میکند، لیکن من در دلم حس کردم که نه این آدم نه این آدم نه این آدم خدا فرستادگی نه. بعد امروز بعد از مجلس کلیسا یک چند آدمو خانه ما باید مهمان میشدن. دیدم که یک اویله زنی همون اویله به نزدیکی جراحی شده بود، اپراتسیا، همین خیلی درد داشت، مونده شده بود. شوهرش هم مونده شده بود، 11 ماه کودک داشتن در خانه، خیلی با 5 فرزند دیگر. 11 ماه کودک به نگاه کرده بود، دیگر کار خانه رو باید میکرد، کدام چیزهایش ویران شده بود. و من در حال ویران نگاه کرده گفتم که اگر شما میخواید من میتونم همین دخترچه شما رو یک چند ساعت خانه بیارید، من نگاه میکنم، من شما دیگر کاری خودتون رو میتونید کنید. همین خیلی خرسند شد، خیلی آورد با همین میهمانداری کردم، دیگر آدم رو دخترچه رو نگاه کردم. چند ساعت گذشت، بعد من فکر کرده بودم که یا پدرش یا اکوی کلانش میبیاید اما دخترچه رو میگیره، چون که زن سلامتیش به نهایت وزنیم بود. من فکر نکردم که وای زن خودش میبیاید، لیکن وای زن خودش اومد برای دخترش گرفته. وقتی که اومد همین خیلی رنگش پریدگی سفید، همین همراه ما 6 کمتر صحبت کرد. بعد گفت خیلی من میرم اکنون، گفته دخترچه خیلی ما برداشتیم چون که وای هیچی برداشته نمیتونست، همین خیلی دردش وزنیم بود، جوی پیشوب میرفتگیش علاقه همونجا رکراتش کرده بودن، همونجا توک مانده بودن، همین خیلی وزنیم بود. بعد همین خیلی من تماما فراموش کردم چیزی که خداوند گفت. گفتم بیا من دعا میکنم پیش از رفتن. همین خیلی من و شوهرم دعا کردیم. بعد بر هم رفت ماشین 6 رفتم روی کودکش. بگویی بعد در تلفن با من نوشت که تو باور نمیکنی بود. همین وقتی که من طرف خانه شما میرفتم درد من همین خیلی سخت بود، لیکن علاقه من دوری های از حد زیاد گذرانده بودم، نخواستم که با بسیار دارو خورم، اجازت نبود، لیکن درد همین خیلی سخت بود. گفت با زور خودم می داشتم. وقتی اومدم گفت ششتم، همین که دعا کرده همین گرمی خدا تمامی بدنم گرمی خدا پر کرد. درد یک بار گم شد بود. یک بار خداوند همونجا در همونجا گرمی خودش کتی همون زن لمس کرد، دست رسان، شفا داد. و در یادم زد که این خداوند گفته بود که من یک آدم میبیارم تو دعا میکنی و من شفا میتیم. گفت عجیب بود. بعد زن بعد از 2-3 روزش پیش دکتر رفت و دکتر دیده گفت که همه جای تو پر درست شدگی. جواب دادن همون تروپکه ها رو گرفتند از وی. همین خیلی خداوند قدرتش نشون میدهد. لیکن من یک چیز فهمیدم، خیلی که ما خوندیم، حاضر وقتی جستجوی خداوند است، حاضر وقتی دعا کردن است، حاضر وقتی دعا کردن که خداوند فکر من نه فکر تو شود، روح من نه روح تو شود. خداوند همین خیلی کن که دل من این دنیا و بسته نشود، اون چیزی که این دنیا ده هست بسته نشود، تشنه تو باشد و تو رو خواهم. و من باور میکنم که اگر همین خیلی دعا کرده ما روز گذرانیم، خداوند جوییم، ما بازم معجزه های بزرگ خدا رو در حیات ما میبینیم. امیدوارم که شما رو برکت میده و در اگر سوالها پیدا میکنید یا باز یگان فکرهای شما یا در حیات شما خداوند یگان معجزه کرده باشد، در پایان نویسید در کامنتاری ها، من خرسند میشوم. خب خداوند نگهبان شما باشد.